سایه‌های خیانت راوی داستان‌های واقعی زندگی هاست. فکر می کردم زندگیم کامله، اما اون لحظه که زنم رو با مرد غریبه دیدم همه چیز تغییر کرد. تا آخر گوش کنید که چه اتفاقی واسم افتاد. مهدی هستم. 37 سالمه. یه مرد معمولی با یه زندگی معمولی که تا مدتها فکر می کردم زندگی مشترکم هیچ مشکلی نداره و فکر می کردم که زندگی آرومی دارم. از اون آدم ها نیستم که بخوام زیادی از خودم تعریف کنم. هیچ وقت کم نذاشتم، نه تو زندگی، نه تو کار، نه تو عشقی که به نسرین داشتم و همیشه سعی کردم یه شوهر مسئولیت پذیر باشم، کسی که زنش بتونه روش حساب باز کنه. من و نسرین 6 سال پیش ازدواج کردیم. توی دانشگاه با هم آشنا شدیم. یه عشق و زندگی ساده بی درد سر ساختیم. حداقل این بود که من اینجوری فکر می کردم. نسرین دختر خوش برخورد و آرومی بود. از اونایی که وقتی توی جمع می رفتی همه با لبخند می گفتند خوش به حالت، زن زندگی داری. راستش من هم همین فکر رو می کردم. اما مشکل اینجا بود که یه مدت بود دیگه اون زن زندگی برام نبود. انگار عوض شده بود. دیگه اون نسرین نبود که من میشناختم. زندگیمون تا قبل از این ماجرا یه روال طبیعی داشت. من توی یه شرکت بازرگانی کار میکردم و نسرین هم اوایل خونه دار بود. اما بعد از مدتی حس کردم که خسته شده و دوست داره کار کنه. اولش مخالفت کردم. نه از اون جنس مخالفت هایی که فکر کنی مرد سالارم یا از این افکار قدیمی دارم. فقط دلم نمیخواست تحت فشار قرار بگیره. اما وقتی دیدم چقدر مصممه حمایتش کردم. همه چیز از وقتی شروع شد که یه شغل جدید گرفت توی یه شرکت مهندسی. نمیگم که کار کردن زن و بده اصلاً، ولی از همون هفته های اول حس کردم که داره فاصله میگیره. از وقتی رفت سر کار اوایل همه چی خوب بود. احساس مفید بودن میکرد و راستش منم خوشحال بودم که حس خوبی داره. اما کم کم یه چیزایی تغییر کرد. اولین تغییری که حس کردم این بود که دیگه مثل قبل توی خونه نبود. قبلا وقتی از سر کار می اومدم یه چای تازه دم شده روی میزم بود. یه لبخند خسته اما واقعی روی لباش بود. اما حالا چی؟ وای مهدی، امروز کلی جلسه داشتم. خیلی خستم. نه عزیزم، شام نمیخورم. سر راه یه چیزی خوردم. ببخشید، خیلی کار دارم. یه گزارش باید تحویل بدم. بعدن حرف میزنیم. اینا شده بود رفتاراش. اولش به خودم گفتم طبیعیه، بالاخره کار جدیده، استرس داره، ولی کم کم متوجه چیزای دیگه ای شدم. نسرین یه گوشی جدید خرید بدون اینکه چیزی به من بگه. وقتی فهمیدم گفت که شرکت بهش داده، ولی گوشی قبلی رو هم نگه داشته بود. هیچ وقت رمز گوشیشو ازم قایم نکرده بود. دیگه شبها زیاد با گوشیش ور میرفت. یهو میخندید، اما وقتی ازش میپرسیدم چی شده میگفت چیزی نیست، پیامهای گروه شرکت بود. یه شب که کنار هم بودیم گوشیش روی میز بود. یه پیام اومد. صفحه روشن شد و قبل از اینکه ببینم چی بود سریع گوشی رو برداشت. اون شب تا صبح خوابم نبرد. یه حسی تو دلم میگفت یه چیزی درست نیست. بعدش یه سری تغییرات دیگه هم اتفاق افتاد. عطر جدیدی که هیچ وقت قبلا استفاده نکرده بود. لباسهای رسمی تر، لباسهاش عوض شده بود. آرایشهای جدید که دیگه اونقدر به سر و وضعش میرسید که حتی منم تعجب میکردم. یه شب که بهش گفتم چقدر تغییر کردی، چیزی شده؟
چقدر خوشگل میکنی. یه جوری خندید که انگار توی یه دنیای دیگه است. یه خنده ای که قبل از این مال من بود. به هم گفت چی میگی مهدی؟ تغییر چیه؟ دوست نداری به خودم برسم؟ منم چیزی نگفتم و فقط نگاش کردم. اما اون حس لعنتی ولم نمی کرد. چند هفته گذشت و دیگه شکم داشت تبدیل به یقین می شد. اون شب قرار بود اضافه کاری داشته باشه. منم دیر از شرکت برگشتم. دلم براش تنگ شده بود. گفتم یه سورپرایزش کنم. کیک مورد علاقش رو گرفتم و رفتم جلوی شرکتش. ولی خبری از نسرین نبود. نمیدونم چرا اون شب نرفتم خونه. یه حسی به هم میگفت صبر کنم. نیم ساعت بعد دیدم یه تاکسی جلوی ساختمون پارک کرد. در باز شد و نسرین از شرکت اومد بیرون. اما تنها نبود. کنارش یه مرد راه میرفت. خیلی صمیمی، مردی که انگار از قبل باهاش قرار داشت. با هم حرف میزدند و میخندیدند و من فقط داشتم از دور نگاهشون میکردم. قلبم توی سینم میکوبید. دستام یخ کرده بود. ماشین جلوی یه آپارتمان ایستاد. هر دو رفتند داخل. من همونجا توی تاریکی خیابون نشستم و به ساختمونی که همسرم توش بود نگاه کردم. دلم میخواست برم در رو بشکنم، یقش رو بگیرم و بپرسم چرا. اما من نباید مثل یه آدم شکست خورده رفتار میکردم. باید صبر میکردم. باید انتقام میگرفتم. بعد از اون شب به بعد دیگه فقط یه شوهر نبودم. من یه شکارچی شده بودم. مدارک جمع می کردم. پیام ها، عکس ها، فیلم ها. حتی یکی از دوستای قدیمیم که تو پلیس فتا بود کمکم کرد چت ها و تماس های پاک شدش رو برگردونم. همه چی رو داشتم و بعد بدون اینکه نسرین بفهمه یه وکیل گرفتم. درخواست طلاق دادم. اما این فقط شروع بازی بود. روز دادگاه نسرین اومده بود. با یه لبخند کج فکر می کرد که منو قانع کرده، که مشکل از خودمه، که زندگیمون به خاطر کم توجهی من سرد شده. اما وقتی وکیلم مدارک رو روی میز گذاشت، وقتی عکسهاش با اون مرد رو دید، رنگ از صورتش پرید. گفت مهدی من میتونم توضیح بدم. جواب دادم نیازی به توضیح نیست نسرین. همه چیز رو میدونم. اون مرد هم همون لحظه‌ای که فهمید این ماجرا لو رفته، نسرین رو ول کرد و فرار کرد. زندگی که براش ساختم توی یه لحظه فرو ریخت. نه فقط طلاق گرفت، بلکه نصف اموالی که داشت رو هم از دست داد. اونجا بود که فهمیدم خیانت همیشه یه تاوان داره، حتی اگه دیر باشه. شاید فکر کنی بعد از این ماجرا حالم بهتر شده. راستش رو بخوای نه فوراً. خیانت یه زخمه که عمیقه، اما زمان همه چی رو درست میکنه. حالا که چند ماه گذشته حس میکنم که آزاد شدم. یاد گرفتم که همیشه به حسم اعتماد کنم، که اگه کسی واقعا عاشقت باشه هیچ وقت خیانت نمیکنه. نسرین نمیدونم کجاست و چی کار میکنه. دیگه برام مهم نیست. اون یه دروغ بود، یه سایه بود. هیچ وقت به کسی که کنارتونه بی دلیل شک نکنید. اما اگه دلیلی برای شک دارید هیچ وقت نادیده نگیرید. آدمی که یه بار خیانت کنه دفعه بعد همین کارو میکنه. کسی که واقعا عاشقته هیچ وقت نمیذاره حتی برای یه لحظه بهش شک کنی. زندگی ادامه داره. من هنوز هستم. هنوز نفس میکشم و هنوز باور دارم که یه روز عشق واقعی سر راهم قرار میگیره.